مدتی بود که بهلول در خرابه‌ای زندگی می کرد. این خرابه پناهگاهی بود که او را از هیاهوی دنیا دور نگه می داشت. بهلول زندگی بسیار ساده‌ای داشت و از تجملات دنیا بی‌نیاز بود، اما مانند هر انسانی برای گذران زندگی خودش به اندکی پول نیاز داشت. او چند درهمی رو که به سختی به دست آورده بود در گوشه ای از خرابه زیر خاک پنهان کرده بود. هر زمان که به پول نیاز پیدا می کرد به سراغ پولها می رفت و خاک را کنار می زد و به اندازه نیازش از اونها بر می داشت. در کنار این خرابه دکان کفشدوزی قرار داشت. کفشدوز مردی بود که سالها در این محل زندگی و کار می کرد. مرد کفشدوز از پنجره کوچیکی که در دیوار دکانش تعبیه شده بود به خرابه مشرف بود و همه اتفاقات اونجا رو زیر نظر داشت. این مرد برخلاف بهلول ساده دل نبود، طمعکار بود و همیشه به دنبال فرصتی برای به دست آوردن مال و ثروت بیشتر بود. مرد کفشدوز مدتی بود که بهلول رو زیر نظر گرفته بود و فهمیده بود که بهلول در این خرابه مقداری پول رو در نقطه‌ای زیر خاک مخفی کرده. این مرد طماع مخفیانه از فرصت استفاده کرد و زمانی که بهلول خارج از خرابه بود پولهای بهلول رو برداشت. چند روزی از این اتفاق می‌گذشت. روزی از روزها بهلول به مقداری پول نیاز پیدا کرد. طبق عادت به محل پنهان کردن پولها رفت و خاک رو کنار زد، اما هر چی جستجو کرد اثری از درهم‌ها نیافت. او که برخلاف آنچه که در بین مردم رایج بود و به او بهلول دیوانه می گفتند، در حقیقت مردی بسیار زیرک و تیزبین و با تجربه بود. بهلول خیلی زود دریافت که چه کسی به پولهاش دستپرد زده. با توجه به اینکه تنها کسی که به خرابه دسترسی داشت و میتونست از محل پولها با خبر بشه همین مرد کفشدوز بود. بهلول مطمئن شد که دزد پولها کسی جز او نیست. با این حال برخلاف بسیاری از مردم که ممکن بود در چنین شرایطی عصبانی بشن یا سر و صدا بپا کنند، آرامش خودش رو حفظ کرد. او تصمیم گرفت تا با تدبیری زیرکانه پولهاش رو از مرد کفشدوز پس بگیره. بهلول با خونسردی کامل به دکان مرد کفشدوز رفت. او وارد دکان شد و با روی گشاده کنار او نشست. کفشدوز که انتظار چنین رفتاری را نداشت از حضور بهلول تعجب کرد، اما رفتار دوستانه بهلول باعث شد که مرد کفشدوز خیالش راحت شد و گمان کرد که بهلول از چیزی خبر نداره. بهلول شروع کرد به صحبت کردن درباره موضوعات مختلف.
از اوضاع بازار، وضعیت زندگی، اتفاقات روزمره و هر چیزی که به ذهنش میرسید سخن گفت. کفش دوز هم که فکر میکرد بهلول فقط برای گپ و گفت نزد او اومده، با خیالی راحت به صحبتهای او گوش داد و گاهی پاسخی میداد. بعد از آنکه بهلول حسابی سر مرد کفش دوز رو گرم کرد، ناگهان با لحنی جدی گفت: رفیق عزیز، میخوام از تو یه خواهشی بکنم. میشه برای من یه حساب ساده انجام بدی؟ مرد کفش دوز که شگفت زده شده بود پرسید: چه چیزی رو باید حساب کنم؟ بهلول با همون آرامش همیشگیش شروع به نام بردن از چند خرابه و محل مختلف در شهر کرد. او گفت: من در جاهای مختلفی در چندین خرابه پول پنهان کردم. مثلا در فلان خرابه این مقدار پول دارم، در فلان خرابه فلان محل این مقدار پول گذاشتم. او برای هر خرابه در هر گوشه ای از شهر یه مبلغی رو ذکر می کرد. سپس ادامه داد: و تو همین خرابه همین بغل دست مغازه شما هم یه مبلغی پول پنهان کردم. کفش دوز که با دقت به حرفهای بهلول گوش میداد متوجه شد که مجموع این پولها مبلغ قابل توجهی میشه. بهلول در پایان از مرد کفش دوز خواست که این مبالغ رو جمع بزنه. کفش دوز که حالا طمعش بیشتر شده بود شروع به حساب و کتاب کرد و با اشتیاق گفت: مجموع این پول ها میشه 2000 دینار. بهلول سری تکان داد و با لحنی تأمل آمیز گفت: خیلی خوب رفیق عزیز، میخوام با شما یه مشورتی بکنم. مرد کفش دوز کاملا به هیجان اومده بود گفت: بگو، من آمادم که کمکت کنم. بهلول گفت: راستش فکر میکنم پولهایی که در جاهای مختلف پنهان کردم دیگه امن نیستن. تصمیم گرفتم که همه اونها رو به این خرابه‌ای که در این زندگی میکنم منتقل کنم و همه پولها رو در یک جا پنهان کنم. به نظر تو این کار عاقلانه است؟ مرد کفش دوز که طمع چشمانش رو کور کرده بود و فکر میکرد به زودی به تمام این پولها دست پیدا میکنه با اشتیاق جواب داد: این بهترین تصمیمیه که میتونی بگیری. همه پولاتو جمع کن و بیار اینجا تو خرابه خودت پنهان کن. اینجا امن‌ترین جاست. بهلول لبخندی زد و گفت: پس فرمایش شما رو قبول میکنم. میرم تا تمام اون پولها رو جمع کنم و به اینجا بیارم. سپس از جای خودش بلند شد و با سرعت از مغازه مرد کفش دوز خارج شد. مرد کفش دوز که از نقشه بهلول چیزی نمیدونست در دل خودش نقشه دیگه‌ای کشید. او با خودش گفت: بهتره این پولهایی رو که از بهلول قبلا دزدیدم سر جای خودش بذارم تا بهلول به من شک نکنه. وقتی که تمام پولهاشو به این خرابه آورد من به یک باره در یک فرصت همه اونها رو برمیدارم و صاحب 2000 دینار میشم.
با این فکر مرد کفشدوست سریع به خرابه رفت و تمام پولهایی رو که دزدیده بود سر جای خودش گذاشت و با خیالی راحت منتظر بازگشت بهلول شد. چند ساعت بعد بهلول به خرابه برگشت. او محل پنهان کردن پولها رو وارسی کرد و با خوشحالی دید که مرد کفشدوست تمام پولها رو برگردونده و سر جاش گذاشته. بهلول پولها رو برداشت و بدون اون که سر و صدایی بپا کنه خرابه رو برای همیشه ترک کرد و به محل دیگه ای رفت. مرد کفشدوست که با اشتیاق منتظر بازگشت بهلول بود هرچه انتظار کشید اثری از او ندید. زمانی که متوجه شد بهلول با زیرکی تمام نقشه او رو خنثی کرده و پولها رو از چنگ او بیرون آورده بسیار پشیمان شد، اما دیگه کار از کار گذشته بود و او با دست خالی و حسرتی سنگین به دکانش بازگشت.